رسیدیم به بخش میهمانی برنامه شب نشینی. امشب هم میهمانان بزرگواری دارم که خالی از لطف نیست باشون آشنا بشید. دوستان بزرگوار، خدمتتون عرض کنم امشب همراه میشیم با کوچکترین نقاش جهان اسلام و با این نقاش آشنا میشیم با خانواده بزرگوارش در برنامه میهمانی شب نشینی. با من همراه باشید. آشنا میشیم با میهمانان برنامه امشب من و آقای چهدری، آقای محمد عمار چهدری. سلام آقای چهدری. علی عمار، علی محمد، در حال توی خانواده رو اشتباه کردم. آقای علی عمار چهدری، حال احوالتون خوبید قربان؟ من پاکستانی هستم خدا. متولد پاکستان؟ بله. تا چند سالگی پاکستان بودید؟ من 16 سالگی اینجا زندگی می‌کنم. آها 16 سالی که در ایران هستید. بازم خوب یاد گرفتید ایرانی فارسی صحبت کنید. مشکلی که ندارید؟ نه دیگه. میخواید من با تو پاکستانی صحبت کنم اگر راحت نیستید؟ اونجوری زیاد بهتره. بهتره. متاسفانه زیاد مسلط نیستم. خب بریم نفر اول محمد علی. درسته محمد علی؟ میکروفون داری؟ آها بگی بالا صحبت کن. خودتو معرفی کن. من محمد علی چهدری ام. 7 ساله. آفرین. از مشهد. مشهد. نقاشی؟ نقاش اسلام. نقاش اسلام. آفرین آفرین. بده به علیرضا میکروفونو. علیرضا خودتو معرفی کن. من علیرضا چهدری هستم. نقاشی؟ نه. چی کاره ای؟ من خواننده ام. آفرین آفرین، خواننده ای شما. شعرهای راجع به اسلام و آفرین. اینا میخونم. آفرین آفرین آفرین. خب بریم سراغ مادر این خانواده، سرکار خانم ملک. شما خودتون رو معرفی بفرمایید، با یک بیننده عزیز یه صحبتی داشته باشید. بله خواهش می‌کنم. من صفورا ملک هستم، مادر این خانواده کوچک. سلام عرض می‌کنم خدمت شما و همه بینندگان عزیزتون. زنده باشی ان شاءالله. خب جناب آقای چهدری، بریم سراغ بهانه‌ای که باعث شد امشب در برنامه شب نشینی کنار هم باشیم و بهانه ما علی محمد علی بود. علیرضا محمد علی علیرضا. بفرمایید شما خودتون به نقاشی علاقه داری؟ نه مثلا من اصلا نقاشی بلد نیستم. مثلا تو خونه من تولید نقاشی هم نبوده، یعنی من این حد اصلا متوجه نقاشی نبودم. درسته. از کجا و کی فهمیدید که محمد علی به نقاشی علاقه داره؟ محمد علی زمانی که 3 ساله بود، من با خانم هم ذکر کردیم که این داره خطا رو خیلی قشنگ میکشه، کاغذ هر چی کاغذ دست میاد خط میکشه قشنگ. میگه اونجا متوجه شدیم که اگر روش کار کنیم احتمال داره که این یک نقاشی خوبی باشه و میشه مثلا روش کار کرد. بسیار عالی. محمد علی با چی نقاشی میکشی؟ الان با اکریلیک نقاشی میکشم. خب یه ذره قبل که با گواش و آبرنگ با هم میکشم. یه ذره قبل یعنی چقدر؟ خیلی ذرهش کمه یا ذره زیاده؟ مثلا 6 سالگی میرم. الان چند سالته؟ الان 8 سال. 8 سالته. 2 سال پیش با گواش و آبرنگ کار میکردی. کدوم بهتر و راحت تره؟ خب به نظر من که الان اکریلیک کار میکنم این بهتر و راحت تره. کی بهت نقاشی یاد داد محمد علی؟ پیش خودم شروع کردم از 3 سالگی. یادته یا نه؟ بر تعریف کردم. از 3 سالگی که یادت نمیاد چیزی؟ کردم یک دو چیزایی فکر کنم. یه چیزایی فکر کنی یادت میاد. بعد چه حسی بهت میگه؟ یعنی خودت تصمیم میگیری، یه چیزی تو ذهنت میاد بهت میگه نقاشی این شکلی بکش؟ خودت تصمیم میگیری؟ آفرین. خب نه این تصمیم از کجا میاد؟ کی بهت میگه این تصمیم رو بگیری؟ تصمیم میگه
خودش بیاد دیگه. خودش میاد تو ذهنت. خب خانم ملک شما بفرمایید که چی کار کردید که محمد علی تشویق بشه برای ادامه کارش رو نقاشی کشیدن؟ والا از علاقه زیادی که داشت به این کار، ما فقط مواد و مصالح در اختیارش گذاشتیم، فضای خونه رو طوری براش آماده کردیم که راحت بتونه به کارش ادامه بده. تشویقم که بالاخره جزئی از کار دیگه. چطور محمد علی کوچکترین نقاش جهان اسلام نام گرفت؟ محمد علی چون به خاطر جو خانوادگی خودی تم کارهاش مذهبی بود، یک سری از داستان‌های قرآن رو براش تعریف میکرد پدرش که اونها رو به تصویر کشید و اینها. خب تو محافل مختلف، برنامه‌های مختلف تقدیر شد، ازش معرفی شد و پارسال توی 2-3 تا برنامه مختلف بود در تهران. اجلاس مقاومت بود به خاطر جنگ غزه و نمایشگاه رسانه‌های دیجیتال بود. اونجا بهشون لقب کوچکترین نقاش جهان اسلام رو دادن که خب امیدواریم که همینطوری باشه و همینطوری پیش بره. کم کم حالا واسه سنش زیاد میشه بزرگترین نقاش یا مثلا خوشفکرترین نقاش جهان اسلام انشالله. نه محمد علی؟ انشالله. محمد علی به من میگه که کجاها حالا نمایشگاه گذاشتی محمد علی؟ حالا یه نمایشگاه تو برج میلاد داشتم. خب 2 تا ورکشاپ، یک از ورکشاپ. چی باحال صحبت میکنه محمد علی، کیف میکنم. خب یکی از این ورکشاپ ها توی پروبا درباره فردوسی بود، یکیشم مال آزاد بود که توی سلطانی مشهدی بود که من اونجا نقار خونه حرم رو کشیدم. آفرین. خب جناب چوهدری بفرمایید یک پدر خوب چه پدری از نظر شما؟ خدمت شما عرض میکنم که به نظر من یک پدری هست که خانواده بچه ها رو باید دقت کنه که بچه ها چی سمتی دارن میرن. مثلا محمد علی رو ما دیدیم که محمد علی به سمت خط و نقاشی و این جریان هست. با علی رضا رو دیدیم که این صداش خیلی خوبه، بعد رفتیم دنبال صداش که الحمدلله الان همون وضعیتی که محمد علی داره ما انشالله فکر میکنیم که علی رضا انشالله. حالا انشالله پایان برنامه باید قول داره اون بخونه. خب پس یه پدر خوب باید نگاه کنه ببینه که بچه‌هاش چه استعدادی دارن و کمک کنه. شما بفرمایید خانم ملک، یه مادر خوب چه مادریه؟ والا دیگه قاعدتاً باید هم‌وغمش خانواده باشن و بچه‌ها و هدفی که تو زندگی دارن و خب بریم سراغ مسابقه. آقای چوهدری که شما بیشتر از این سرما نخورید. یه سوال من انتخاب میکنم خانم ملک. من تقاضا میکنم این سوال رو، من دوستان میخوام این سوالو بدم خانم ملک. اینو لطف کنید بخونیدش، بازش کنید بخونید و بعد این سوال رو بدون اینکه به هر حال اشاره کنید به مورد این سوال مستقیم با راهنمایی ها به آقای چوهدری بگید که پاسخ ما رو بدن. دستتون درد نکنه. بدید سوالو به من. متوجه شدید که دیگه چیه؟ خب حالا از این لحظه به بعد این ساعت شنی مشغول به کار میشه و زمان شما آغاز میشه. بفرمایید. یه چیزی هست که شاید آرزوی هر کسی باشه. یه دعای خیلی خوبی هست، دعای خیلی میشه گفت بهترین دعاست که در حق کسی میتونی بکنی که مثلا انشالله اون اتفاق برات بیفته. مثلا خب چی باشی مثلا نزدیک شدی، خیلی خوبه. مثلا دعای فکر کنم پدر مادر در حق فرزندان همیشه این دعا رو میکنن. یه دعاییه که باید حالا لفظشو بگیم که زندگیش موفق باشه. خب اشاره بیشتری بکنیم مثلا چی باشین مثلا آخرت بخیر. که آخر کار بله. چی رو؟ آخرت بخیر. خب آخرت رو حالا یه جوری دیگه ما میگیم. یکم صحیح ترش اگه بکنیم این لفظش آخرت. سرانجام کار رو ما چی میگیم؟ آخر و سرانجام کار درست ظاهرا قبول میکنیم ما به خیرش درسته. آخرت نه. قبلش رو یکم تاثیر بفرمایید. یعنی موافقت برسن آخرت بخیر برسن. آخرت بخیر نه چی بخیر؟ آخرت رو عوض کن.
سرانجام چی میشه؟ خب شاید تو خیلی سخته. خب دیگه این رو باید تو حساب آره ادبیات فارسی بذارید. آره معادل فارسیشو مثلا ما میگیم عاقبت به خیری. درسته. عاقبت به خیری. انشالله که عاقبت به خیر بشید، انشالله که فرزندان بزرگوارتون عاقبت به خیر باشن. لحظات بسیار خوب، زمان اونم نصف دیگه هنوز مونده، ولی شما برنده هستید آیه چهدری و رسم برنامه این شکلیه. کسی که برنده میشه از کسی که سوال رو مطرح کرده جایزه میگیره. شما یعنی از خانم ملک یه جایزه رو باید بگیرید دیگه. خب ما قول گرفتیم که علیرضا برامون بخونه. میخونی علیرضا؟ میکروفون رو بگیر. خب چی میخوای برامون بخونی؟ یک شعر راجع به امام علیه. آفرین. من هدیه‌اش میکنم به حضرت علی علیه السلام. خیلی کارش درسته این. اصلا کلا خب حضرت فاطمه سلام الله علیها. آفرین. یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی مالک ملک دلی، نام زیبای تو شد رافع هر مشکلی. یا علی یا مولا ای نگار زهرا، یا علی یا مولا ای نگار زهرا، یا حیدر یا حیدر یا مرتضی، یا حیدر یا حیدر یا مرتضی، ای به خاتم نگین سرور اهل یقین، ذکر هر مؤمن بود یا امیر المؤمنین. یا علی یا مولا ای نگار زهرا، یا علی یا مولا ای نگار زهرا، یا حیدر یا حیدر یا مرتضی، یا حیدر یا حیدر یا مرتضی. شب بسیار قشنگی بود آقای چهدری، با شما خداحافظی می‌کنیم. دوستان بزرگوار، برنامه شب نشینی همچنان ادامه داره، با ما همراه باشید. بله این دوستان بزرگوار شب گذشته میهمان من بودن. تشکر میکنم از علیرضای عزیز. با این کار آخر که خون واقعا همه برای بچهای استودیو آلاشیق انرژی گرفتن. ان شاءالله که همیشه برقرار باشه علیرضا و پر از انرژی باشه.